افوض امری الی الله ان الله بصیر بالعباد. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. الهی انطقنی بالهدی و الهمنی التقوی. هدیه به پیشگاه با عظمت حضرت مجتبی صلوات الله علیه صلواتی هدیه بفرمایید. عرض ادب به ساعت مقدس و مبارک حضرت بقیت الله الاعظم روحی و ارواح العالمین له الفداء و عجل الله تعالی فرجه الشریف و رزقنا الله رؤیته و زیارته و شهادت بین یدی. صلوات دیگری محبت کنید. برای اینکه معلوم بشه هدف از بحث چیه، دو سنخ سوال مطرح کردیم. یکی اینکه ما که نبودیم کربلا را ببینیم، با کدام حسین ابن علی صلوات الله علیه و کدام کربلا طرفیم؟ با کسی که برای تشکیل حکومت اسلامی قیام کرده یا کسی که برای حفظ جانش فرار ماجراجو بوده و دنبال قدرت فریب خورده، در دستگاه محاسباتیش خطا رخ داده یا برای نجات بشر اقدام کرده یا اصلا برای شفاعت گناهکاران؟ حادثه بوده یا فرهنگ تکرار نشدنی یا دائما در حال تکرار؟ با کدوم طرفیم؟ اگر حکومت خواسته تشکیل بده یا خواسته بیعت نکنه، چه خللی در اسلامیت اون زمان دیده؟ نماز، روزه، حج، زکات اینا آسیب خورده بوده یا چی؟ اسلامیت قوامش به چیه؟ این دو سنخ سواله که برای حل این باید از یه جای دیگری شروع کنیم. چون اگر مثلا فرض کنید که ما بریم مستقیم وارد سال 60 هجری بشیم و بعد ببینیم 30 تا عالم اومدن سراغ سید الشهدا و او رو نهی از منکر میکنن، یه جور تحلیل میکنیم. اگر بدونیم این 50 سال سابقه داشته، یک جور دیگر. حتی در زمان پیغمبر اگر به ما بگن یه وقتی 3 روز قبل از شهادت پیغمبر حضرت خواستن وصیتی رو مکتوب کنن، کسی گفت درد به پیغمبر غلبه کردن، استجیر بالله، متوجه نیست چی میگه، ولش کنید، کتاب خدا کافیه. اگر یک بار این رخ داده باشه یه جور تحلیل میکنیم، اگر این بار 48م باشه یه جور دیگه. درسته؟ به نظر میرسه برای اینکه بخوایم مسئله رو روشن کنیم تا بعد ببینیم انحراف کدوم انحرافه، چی رو میخواسته اصلاح کنه سید الشهدا صلوات الله. اگر اینو نبینیم مثل عبیدالله، مثل عبدالله ابن حنظله غسیل الملائکه، ما هم میگیم چون یزید نماز اول وقت را به تأخیر مینداخت قیام میکنیم. اینه مسئله اسلام، نماز اول وقت. مسئله سید الشهدا این بوده. اینهایی که شما میبینید گیر میدن که معاویه ظاهر رو حفظ میکرده، یزید ولی خیلی شرابخوار اینا بوده، دقیقاً نقطه ضعفشون تو تحلیل همینجاست. چون نمیتونن حل کنن، بی جهت میگن معاویه خیلی ظاهر و خوب نگه میداشت، یزید بند و آب داد. دیدید دیگه، زیاد میگن. علت اینه که نتونسته حل کنه مسئله رو. حالا من بگم که معاویه در جمع سفرای خودش شراب میخورده، این تمام تحلیلش به هم میرزه دیگه. دقت کنی مجبورش از معاویه دفاع کنه که همون که شده در جمع رفقا شروع کردن تضعیف روایات شرابخواری معاویه، چون تحلیلش از امام حسین آسیب میخوره. گفتم شما تحلیلتون چطور شبیه عبدالله ابن حنظله است؟ ما از یه نقطه دیگری شروع کردیم. دین یک سری مفاهیم و گزاره هایی که مستقیم اعتقاد به اونها در رفتار ما، شیوه زندگی ما، نحوه سخن گفتن ما اثر داره، تاریخ مصرف هم نداره. یکیش
که از المباحثه، از شاخصهای اصلی اخلاق و عقیده است کفر نورزیدنه. این بحث کفر نورزیدن خودش راحت یه دهه بحث جدی داره، بخشی که به سبک زندگیش ربط داره، نه همش. تازه ما هر شب تکرار کردیم، ما تو این شبها بحثمون نیست این مسلمان اون کافره. به این عملیه، به این رفتار میگن تکفیر. تکفیر یعنی به کسی نسبت کفر دادن. این یه آداب مفصلی داره، یک بحث دقیق اجتهادیه، ما تو این شبها بهش نمیپردازیم. اتفاقا نیاز پرداخته بشه در جامعه اسلامی، برای اینکه هر کس از والدش قهر میکنه دیگران رو تکفیر ممکنه بکنه. طرف تو نگاه سیاسیش با اون نگاه حزبی من متفاوت باشه، از همه چی ساقطش میدونم، وای به حال پایین تر. خیلی بحث مهمی اون، ولی موضوع بحث ما نیست. اون تکفیر موضوع بحث ما نیست، یعنی کی کافره کی مسلمان. یه خطی ما میگیم هر کسی شهادتین میگه در دنیا مسلمانه، در دنیا، یعنی باید باش مثل مسلمان رفتار کرد. باقیش هم عرض کردیم چند بار، چون نمیخوایم تو جزئیاتش ورود کنیم، هر کسی که حقیقت به او نرسیده، ولو شیعه نیست، سنیه، ولو بت پرسته، ولو یهودیه، ولو گاو پرسته، ولو هر چی، حقیقت اگر نرسیده باشه امید نجات در قیامت هست. عبارات اونم با دقت انتخاب میکنیم، نمیگم حتما نجات پیدا میکنه، نمیگم امکان نجات نیست، میگم امید نجات هست. کسی حق را نفهمیده، تلاش کرده نفهمیده. اونی که امید نجاتش نیست، اونی که حق رو فهمیده قبول نکرده. این مفهوم کفر محل بحث این تیکه ماست. شیطان نگفت خدایا نفهمیدم شما چی فرمودی، یه بار دیگه تکرار بفرمایید لطفا. پلیز ریپیت اگین. مثلا میگه از قلنا للملائکه اسجدوا لآدم، نگفت فهمیدم، خبر رسید. اشتباه میکنی، انصاف نداری. 6000 سال کی از همه نماز خونتره؟ کی از همه سجدش طولانی تره؟ من که هر روز سجده میکنم برات، نمیدونم رکوع زیاد میبرم برات، سجده کنم برم زد زیر من قبول ندارم. اشتباه میکنی. من بهترم، من آتیشیم، مزاجم گرمه. مغالطه کردی حالا که چی؟ مثلا قبولت ندارم، این کفر. ابا و استکبر و کان من الکافرین. و یه منطقه، هر کسی حق را فهمید، هر میزان از حق، ولی کتمان کرد، انکار کرد، به همون میزان کافره، به همون میزان اهل نجات نیست. توبه هم نداره در قیامت، امید شفاعت هم نیست، چون توجیه نداره. توبه نداره به معنایی که عوامل بیرونی نجاتش بدن، وگرنه تا وقتی به آدم فرصت بدن ممکنه که برگرده. دقت می‌فرمایید؟ همین الان اگر شیطان توبه کنه به فرض، امید بخشش هست. خیلی کریم اون کسی که کریم. بعضی چیزا رو نمیگم که دوچار شبهه نشید. ممکنه جوری بد عمل کرده باشه که توفیق توبه دیگه از خودش سلب کرده باشه، وگرنه اگر کسی توبه کنه، یعنی واقعا منزجر بشه، اقرار به حقیقت کنه، بخواد که برگرده، احتمال پذیرش هست. اینی که میگم توبه نداره، منظورم قیامته، یا عوامل بیرونیه، یا شفاعت، که خیلی هم بحث مهمیه مال همه روزگاران. خیلی وقتا ما دعوای سیاسی میکنیم، دو نفر از دو تا رفیق، یکی اینوری یکی اونوری، ظاهرش اینه که FATF یا چیه. تا وقتی که فکر میکنیم درست میگیم، خوب مجادله نکنیم. اما اگر پافشاری کنیم انقدر خطرناک نیست. اون لحظه که فهمیدم دارم اشتباه میکنم، اونجا اگر پافشاری کنم وارد وادی خطرناک کفر شدم در مفهوم، و اون دیگه نجات نداره. زیادم رخ میده متاسفانه. بعد اومدیم گفتیم خب زمان پیغمبر اکرم هم مورد داشتیم، بله عرض کردیم داشتیم، نه تنها در دنیا که در آخرت هم پیغمبر را دارای خطا گاهی میدیدن.
دارن خطا میکنه. بکشم؟ نه خیر آقا، نماز خونه طرف، برای چی بکشم؟ اشتباه میکنی. گزارش غلط بهتون دادن. کی برات داره تصمیم سازی میکنه؟ بعد اومدیم یه ریشه یابی کردیم، گفتیم این چجوری به وجود میاد که زمان پیغمبر دو دست مسلمان ما داریم، یک دسته در نهایت اطاعت و محبت و فداکاری و ایثارن، از رأسش امیرالمومنین و اهل بیت و بعضی از امهات مؤمنین و همجور تا پایین. این طرف هم منافق و فی قلوبهم مرض رو بذاریم کنار، اکثریت سمت دیگر که اینها گاهی به پیغمبر بدبین میشن، که الان یه تحلیل ارائه میکنم چرا به پیغمبر بدبین میشن. اینا مسلمونن این پایینی ها، ولی تحت تاثیر حرف بالایا زود گول میخورن. یه جهت اصلیش اینه که کمبود محبت دارن، عرض کردیم. جهت دوم این کمبود محبتی ها اینه، شما اگر بند جیبورا رو توضیح دادم دیگه، اشاره میکنم و رد میشم. محیط خیلی در تربیت اثر داره. شما یه جایی بری که همه حداقل 50 رکعت نماز در شبانه روز میخونن، خواه ناخواه نماز واجبت برات مهم میشه. و یه جایی هم بری همه خلافکارن نستجیروا بالله، اونجا زندگی کنی، خواه ناخواه به مرور قبح عصیان میریزه. در بند جیببرها، جیببری خالی بدون تجاوز و فلان، خیلی گناه اصلا محسوب، خیلی میگن فلان خیلی پاکه، بدون تیغ زدن و بدون کتک زدن فقط جیب میزنه، این حزب اللهیشون محسوب میشه. و اگر در بند جیببرها یه نفر وایسه بگه الله اکبر، میگن ای پدر سوخته، معلوم نیست که میخواد بره مخ کیو کار بگیره. طبیعی اونجا چون همینه، طبیعیش این شکلیه. اینی که شما میبینی منافقان در قرآن داره که به این طبقه پایینیه، این طبقه منافق و فی قلوبهم مرض و عموم مردم، به این عموم مردم میگفتن که اگر دیدید کسی خوب به پیغمبر پول میده، اینو یه کاری کنید فقیر بشه. گفتن چرا؟ گفتن پاچه خاره. یلمز المتطوعین من الرجال، قرآن رو ببینید. و یعنی این مسلمونه چطور شما بشنوید مثلا یه نفر، یه آدمی باغ داره، خرمالو داره مثلا تو کن، بعد میاد سالی 20 میلیون به هیئت کمک میکنه. آدم نسبت به این آدم منفعل میشه، میگه دسترنج کشاورزی حلال، مثلا فرض کن برای پدر مادرش خرج میده. آدم نسبت به این احساس انفعال داره، نه؟ دلت میخواد بغلش کنی یه ماچش بکنی، یا منم دعا کن، چه توفیقی داره این. ببین یه نگاهی که این میخواد مثل این که مجوز بگیره ورده هیئت شهردار منطقه پول بده. ببین یه معنای دیگه پیدا میکنه. این پایینی ها میگفتن که بهشون میگفتن هر کی پیغمبر پول میده کمک میکنه، محاصره اقتصادیش کنید، پدرشو در بیاد ول کنه بره. چرا؟ چون پاچه خاره. هر کی بیشتر به پیغمبر کمک کنه، اینا نگاهشون نه که نگاه خودشون کندن بود، نه که نگاه خودشون سوء استفاده بود، به جهت ضعف تربیتی، نه منافق باشن. اون پایینی ها منافق نیستن، مسلمونه واقعا، ولی چون محبتش شدید نیست اصلا عیسی رو متوجه نمیشه. بگه بین پیغمبر و ماره گرفتی خوابیدی، ای پاچه خار. ببین این اصلا تو ادبیاتش ایثار نمیفهمه، چون محبت نداره. مثال دیگه همونی که شنیدین، پیغمبر اکرم از زهرا که بغل میکنه، اینا گفتن زشته، چک بزن، بابای خونه، بابا باید بزنه. حالا یه مثال خیلی خوب دارم، مثبت 89 ساله، نمیتونم بگم. یا آقایی بود که هیچ کاری نداشت با هیچ کس تو خونه، نه نفقه میداد نه هیچی، فقط هفته یه بار خانمه رو میزد. گفتم برای چی میزنی؟ بابا بالاخره باید یه جا معلوم بشه من شوهرم. گزینه‌های دیگه چون خاموشه فعلا میزنیم تا معلوم بشه که کار دست کی.
اینا اصلا گزینه این که به پیغمبر ایثار کنیم، تو حالت عادی آدما می جنگن صبح تا شب که زندگی خودشون رو آباد کنن. برای چی؟ دیگران برای چی؟ و چون تو این فضا هست، ایثارگره رو پاچه‌خوار، ایثارگره رو فرصت طلب میبینه. اصلا همچین گزینه آپشن مثلا مودت و ایثار و اینا گفتیم کمبود مودت نداره. برای همین گفتیم یا رسول الله پررو نمیشن اینجوری این بچه ها رو، بزن یه چک بزن. یعنی چی میاد رو دوشت نمازو طول میدی؟ این کارا زشته، بی تربیت میشه، این بد بار میاد. بزن. محبت نمیفهمیدن، اصلا تعجب میکردن. بعد میدن پیغمبر و بچه ها اینا هم اینطوریه. نوزاد آوردن تو پیش پیغمبر مثلا 2 ساله، تا نشست خودشو خیس کرد، لباس پیغمبرم نجس شد. نزدیک بود با کله بره تو صورت بچه، پیغمبر صبر کنه باقی کارش هم بکنه، این اذیت میشه. نمیفهمیدن اون چون اینجوریه. کجا بوده پیغمبر؟ تو کدوم کره بوده؟ نمیتونستن بفهمن محبتشو، خشن بودن. رو تعصب این که گفتم قبلا میدزدیدن دخترها رو زنده بگور میکنن، تو جنگ وقت دخترمو دزدیدن مشکل ناموسی پیش نیاد. اون از اول زنده بگور میگن خیالش راحت بشه کسی نمیتونه دختر منو بدزده. خب این آدم محبت چجوری میخواد داشته باشه؟ آدمی که بچه خودش رو زنده به گور کرده معلومه از زراسیلی میزنه، محبت نداره. درد بزرگ اینا محبت بود اولا. ثانیاً به خاطر این کم بوده محبت زودم شک میکردن به پیغمبر. همه جور اتهام پیغمبر اینا تو ذهنشون میومد. غنایمو چجوری تقسیم کرده؟ شتره رو به کی داده؟ پسر عموش. بله بالاخره اونم هم قبیله ایشه. گزینه دیگری به ذهنش نمیرسید. این نفس و کمبود محبت و فضای آلوده کمک میکرد که میل خودشون رو ترجیح بدن. اولا ثانیاً جزء دین کنن. جزء دین کنن اون مثالیه که عرض کردیم، فرمود بکش، گفت نماز خونه سجده طولانی. یعنی دینداره. چی میگی دیندار نیست؟ بنابراین یه اتفاق عجیبی افتاد. مثلا دیگه ساعت رو لحاظ میکنن، بعضی از اینا رو متن نمیخونن. میگه که این جلد 28 مسند احمده، صفحه 171. ببین من راست میگم یا دارم خالی میبندم؟ صفحه 171 رو بیا. زمان یکی از آقایون که حکومت رسیده بود، شلاق نماز عشا که نماز عصر که تموم میشد دست میدن. این یه شلاق کوتاه داشت، بین صفوف راه میرفت، هر کی تو سجده بود و میزد. مردم هم نگاه میکنن، فهم میکنن جزء تعقیبات نمازه. علامت زندی همون برچسبا گوگولیا بهش زدن. تا 171 کش هم میتونی پیدا کنی. آره 141 بود، من خالی بس. اینی که دارم میگم 141. فکر کنم جزء تعقیباته. میزنه. تو برای چی میزنی؟ فرمود گفتش که بعد از نماز عصر بشنوم 2 رکعت نافله میخونید یا 2 بار به سجده برید، میزنم. من مصلحت نمیدونم. مثلا بدعتیه، توش حرف زشتی تو سجده میزنن. همینجور که داشت میزد رسید به تمیم داری که از جنس خودشون هم هست. شروع که به زدن. بلند شد گفت برای چی میزنی؟ گفت برای این 2 رکعت چیه میخونی؟ گفت زمان پیغمبرم میخوندم. خب مثل تو باشن اب نداره. برای بقیه نگرانم. نگران چی هستی؟ مثلا نمیرن کار کنن و میشونن تو مسجد نماز میخونن. تو چی کار داری؟ آیا پیغمبر نهی کرده؟
آیا پیغمبر فرموده همچین نهی کرده که تعزیرم داشته باشه، یعنی تو بزنی سرخ بشه دیه داره؟ این من اینجوری تشخیص میدم. جامعه‌ای که بعد از نماز عصر بره به جای اینکه بره سر کار بره تو سجده، حالا من این سجده اینا چقدر طول میکشی؟ یعنی یه فهمی برای خودش قائل در دینداری. مسئله ما فقط این نیست طرف از زهرا رو کشته، طرف یه فکر داره مقابل فکر امیرالمومنین، یک جریان مقابل جریان امیرالمومنین و نمیتونی شما بگی هر دوش درسته، چون دو روشه، بعد یکشو انتخاب کنی. زمان ما هم هست، ما همین هیئت داری که میکنیم، چقدر هیئت داریمون مطابق تدینمونه، چقدرش دلم خواسته، به نظر منه. قبول دارید که خیلیش به نظر منه. حتی یه حرفی در آوردیم میگیم آقا تو دهه اول محرم لطفا نهی از منکر نکنید. وای تو خلاف شرع نکنی که نهی از منکر تعلق نمیگیره، یعنی به من کار نداشته باشید. یه جور عصمت هم برای خودش قائله. شما یه فقیه پیدا کنید بگه که کربلا دیگه امر و نهی نداره. بله اون جایی که سلیقه است میگن آقا گیر بی خودی نده، سلیقه است. ایشون میخواد یقه گرد بپوشه، این یقه هفت، چیکار داری گیر میده مردم؟ سلیقه آره، گیر نده مردم. اما اون جایی که خلافه چی؟ دروغ روزه میخونه که مجلس رو گرم کنه، بعد میگه به دستگاه سیدالشهدا انقلت نکن. به دستگاه به تو داره میگه چرا دروغ میگی؟ به دستگاه تو چیکار داری دستگاه سیدالشهدا؟ ما هم از این کارا فراوان داریم. بخش زیادی از انحرافات جامعه ما آنچه دلم خواست همان میکنم، اینطوریه. میگه میخوام جذب کنم. آقا جذب منطق داره، اهل بیت هم بلد بودن جذب کنن. سیستم خدا جذب یا تمهیسه، غربال یا جذبه، چجوریه؟ این که میگی میخوام جذب کنم از کجا آوردی؟ فهم خودتو میگی یا از دین میگی؟ میخوام بگم حالا فکر نکنید داریم بحث تاریخی میکنیم و ابا دارم من از این که از اون بحث تاریخی بیارم بحث رو روز کنم. بخواد بیاد بحث روز هم خیلی سیاسی، هم خیلی اجتماعی، هم خیلی فرهنگیه، ولی نمیخوام این کارو بکنم. ولی شما خودتون میتونید بحث رو بیارید ببینید کجا دلم خواستیه. گاهی یه نفر یا چند نفر میشینن آنچه دلم خواست یه قیمتی برای دلار تعیین میکنن، کشور رو به هم میریزه. تو دیگه در این کاری که کردی که حکومت اسلامی علوی نیست تو اون موضوع. اونی که هر کاری دلش میخواست با توزیع بیت المال میکرد اون امیرالمومنین نبود، یکی دیگه بود. میخوام بگم اینقدر بحث میتونه لبه های تیز داشته باشه، بنا ندارم ولی ورود کنم توش، چون تطبیقاتشو خودتون بلدید، منطقش باید روشن بشه. اگر ما میریم در اون موضوع تاریخ و نگاه میکنیم، صرفا یه بحث اعتقادی نیست که اگه همینم بود مهم بود. همینم بود مهم بود. اینی که من چه کسی را دوست دارم چه کسی را دوست ندارم چرا باید بدونیم، این جزء عقیده ماست. در روایت هست کسی ندونه چرا ما بعضی دشمنان اهل بیت شریکیم، در خونشون شریکه، چون منطق اونایی تکرار میشه. این ثمره اعتقادی داره، اما ثمره اجتماعی فرهنگی سیاسی روز هم داره. نمیخوام منتها ما ورود کنیم بهش به جهاتی، چون ممکنه در این تطبیق اختلاف نظر پیدا کنیم، ولی منطقه ثابته، درسته. رو اون منطق وای میزیم تطبیق کار خود، هر کی دلش بخواد تطبیق کنه بکن. برای خودش شأن قائله، یعنی میگی مرجعت کیه؟ میگی من میمونم مرجع داشته باشم. خب اگر راست میگی مردی میمون نیستی، باید اقلش مجتهد در اصول و فروع باشی، وگرنه میگه از مرجع تقلید نمی کنم. در تلگرام اینجوری پستی برام تو تاکسی هم آقا اتفاقا میگفت آقا اقلا اگرم بنابر تقلیده کلاس تقلید در برو سراغ مجتهد، یا مجتهد شو، وگرنه چجوری میخوای بفهمی چی به چیه؟ کسی که متخصص نیست ناگزیر داره یا با چشم باز یا کورکورانه تقلید میکنه.
نمیدونه دیگه. کسی که غذایی رو بلد نیست درست کنه چجوری درست میکنه؟ بالاخره یکی میپرسید میگه بهتر از اون آشپز هتل 5 ستاره یاد بگیری، بهتره تا اونی که خودش یه دفعه بلد نیست همیشه قیمه هاش آش میشه از اون بری بپرسی. تو مجبوری بپرس چون بلد نیست. بلدی که بلدی هیچ. هی نظر توش میکنه و تو همه چی هم نظر میدادن. مثل همین مثالی که عرض کردم، شلاق به دست در سجده بعد از نماز عصر هم نظر میداد. او به نظر من مصلحت نیست. این گزاره حی علی خیر العمل مصلحت نیست. من الان میترسم بعضی حرفا رو بزنم که به بعضی افراد معاصر نسبتش برقرار بشه، حوصله حاشیه ندارم. وگرنه مثال معاصر خیلی داره این حرفا. نه که تو بحث فتوحات بودن زمان خلیفه دوم میگفت من دیگه مصلحت نمیبینم حی علی خیر العمل. حی علی خیر العمل امروز جهاد است. تو اذان و اقامه حی علی خیر العمل. اینجا گفتن بعد حی علی الفلاح. و نه مصلحت نمیگیم دیگه. تضعیف میشه جبهه های حق علیه باطل. تو اگر حق علیه باطلی نباید حقو بزنی دیگه. فصول اذان رو نمیشه دست زد. بعد دید نماز صبح بعضی خواب میمونن. گفت اینو اضافه میکنیم تو صبح که الصلاة خیر من النوم. از اون جملات بسیار عرشیه که نماز از خواب برتر است. خیلی پرمفهوم. باب این باز بشه که هر کس هر کار دلش خواست بکنه، دیگه شما در واقع از دین بی بهره دیندار شدیم که ما را به یه مقصد و هدفی برسونه. مثل این میمونه که من پزشک میروم نسخه را میگیرم 1 میلیونم نسخه رو داروخانه میپیچم، بعد اما انبرنثارهای خودم استفاده میکنم. به فرضی که انبرنثار جز داروهای این موضوع نباشه. میگم برای چی رفتی دکتر؟ پول دادی رفتی نسخه رو پیچی. خب چرا عمل نکردی؟ پزشک رفتن بدون عمل به نسخه که پزشک نیست. دینداری بدون عمل به دستورش که پس چی دینداری؟ هر کاری دلم خواست کردن. خب اون یکی هم که زندگیشو داره میکنه هر کاری دلش میخواد میکنه، همینه دیگه. اصلا چه نیازی بود به دینداری؟ واقعا نیاز نیست. دین یه مش دستورات بیخودی دست و پاگیره، گیر اضافی میده، مرض داره ما رو محدود کن. اصلا چه دین دیر بذار کنار راحت شو. اگر نجاتت میده، اگر به مصلحتته، اگر دنبال رشدته، خب بهش عمل کن. اگر نه بذارش کنار، خفت نکنه بی خودی. اینا هم تدین داشتن، هم هر کاری دلشون میخواست گزینش میکردن. آیات بهش خوبه، آیات جهنم فعلا حالمو بد میکنه. این تدین نیست که دیگه. بنابراین برداشتن گفت خب حی علی خیر العمل. نه الان مصلحت نیست، الان مصلحت در جنگه. وقت نماز تکبیراتی که بین هر فواصل نماز هست، از رکوع به سجده، از سجده به قیام و اینا، اینقدر جا به جا کرد. اینشو نمیخوام اونشو میخوام، تا به یه نمازی رسیدن هنوز 30 سال از پیغمبر نگذشته بود. روایت 778 773 و 4 بخاریه، کتاب بخاری. خیلی جای دیگه هم هست. انقدر جابجا کرده بودن، هرچی دلم خواست توش کرده بودن. اولین چیزی که شما هر کاری دلت خواست بکنید که نیاز به امام نداری دیگه. به جای که سوال کنی اون که دلت خواست عمل کن. ببین دلت چی میگه دیگه. همش با ذکر صلوات در اختیار خودشه، طرف راحته. اسلام دست پاشو نبسته که، آزاد. هی عوض کردن، هی پیچوندن. بعضی از اصحاب رسیدن مثل ابن مسعود میگفتن این کاری که شما میکنید اگر پیغمبر الان بیاد میگه اینا کیان دارن ادا نماز ما رو در میارن. یعنی یه تشابه مایی به قول طلبا داره. میگفتن یعنی هیچ چیش به نماز نمیخوره. میگفت چرا؟ شبیه قبله ماست قبلش.
یا میگفتش که یک مورد از اون چیزایی که زمان پیغمبر بود دیگه نیست، اصلا اسلام تموم شد. میگفتن نماز چی؟ الیس ضیعتم ما ضیعتم فی، این نماز که اون نماز نی. تا به این موضوع رسید. ببین آقا، برای اینکه جا بیفته این روایت 778 بخاریه. اینجا بغلم جا نبود، نیاوردمش. بخاری قدری کلفته، گلاب بروتون بغلم جا نمیشون. روایت 778ش به ترقیم عبدالفؤاد عبدالباقی، محمد فؤاد عبدالباقی. فرض کنید آقا یه شیخی منبر بره اینجا، میگه دیشب داشتم میومدم یه چیز عجیبی شنیدم. دیدم قبل از مسجد زیارت میخونن دیگه، دیدم قبل از اینکه نماز شروع بشه تو این مسجد یکی داشت یه جملات عربی میگفت، نمیدونم حلت به فنائک چی. شما میگی وایسا ببخشید شما اسکیمویی، از کجا اومدی که حلت به فنائک رو نشنیدی منبر داری میرین؟ میپرسی دیگه، میگه حلت به فنائک رو تا حالا نشنیده بودی؟ بگه که آره یه جملاتی میگم حلت من به فنائک و اساس و اساسیه. و شما میگه کجا زندگی میکردی که تو زیارت عاشورا رو نشنیدی؟ ها؟ امکان داره؟ میگه تو کدوم حوزه ای؟ حالا انصافا زیارت عاشورا پر تکرارتره یا نماز؟ نماز. درسته؟ قبول دارین دیگه. طلبه بود، شاگرد ابن عباس بود، اسمش اکرمه است، شیخه. اومد پیش ابن عباس گفت یه چیزی جدیدی دیدم امروز. گفت یه احمقی رو دیدم نماز که داشت میخوند، بین حرکاتش میگفت الله اکبر، میرفت رکوع، الله اکبر قیام، الله اکبر سجده، الله اکبر نشسته. 20 و چند تا الله اکبر. گفت این احمق. مثل همون که حلت به فنامنا میگفت. ابن عباس گفت احمق تویی، سنت و ابوالقاسم، این نماز پیغمبره. یعنی نماز پیغمبر اینقدر تغییر کرده بود که یه نفر استثناءً درست میخوند، طرف میگفت این احمقه، این اصول چیه در میاره، این چیکار داره میکنه؟ دقت کردین؟ روایت در بخاری هم هست، مال قرن 2 3 و 4 هم نی، مال همون اوائله. اینقدر گردونه رو بگردون، بچرخون به یه چیزی رسید. 3 4 5 تا قبل از 778 اینه که من اینو زیاد خوندم. خب نماز جماعت که امیرالمومنین نمیخوند که تو اون 25 سال. اولین نماز جماعتی که جمع زیادی اومدن دیدنش از شهرهای مختلف در بصره بود بعد از جنگ جمل. گفتن ذکرنا هذا الرجل صلاة كنا نصلیها مع رسول الله. یادش بخیر، زمان پیغمبر این شکلی نماز میخوندیم. خب شما صحابی نداشتین، دینشناس نبود، فقیه نبود، چی میخوندین؟ کی باید؟ علت دشمنی با امیرالمومنین دقیقا همینه، ممثل پیغمبر بود، چون مدافع سنت پیغمبر بود باش دشمن بودن. وگرنه بودن بقیه صدا از کسی در نمی اومد، ابدا صدا در نمی اومد. گفتن یاد نماز پیغمبر افتادیم. جامعه بی نمازا نبود، هر روز نماز جماعت میخوندن همه. اگر کسی در نماز جماعت شرکت نمیکرد نسبت نفاق بهش میدادن. همه در نماز جمعه شرکت میکردن. دیگه شاخ غول شکستن. عده‌ای از شیعیان کوفه زمان نعمان بشیر که نامه به امام حسین نوشتن گفتن ما در نماز جمعه شرکت نمیکنیم، اعتراضی. سال 60 همه در مسجد نماز میخوندن. خب چی میخوندی؟ بزرگترین ظلم اینه که همه نماز میخوندن اما نماز نمیخوندن. طرف بفهمه نمازو ترک کرده به یه مشکلی بخوره، خدا غلط کردم برمیگردن. ولی اینا که توبه نداشتن، داشتن میخوندن چیزی را که خوندنش و نخوندنش فرق نمیکرد. باز مسئله نماز نیست، اصل مسئله چیز دیگریه. تبعیت نداشتن، یه کار دیگه میکردن باز خودشون. انقدری که نماز پیغمبر براشون چیز جدید و یا احمقانه و یا خاطره نوستالژیک شده بود.
با اینکه همه نمازخون بودن، حتی یزید نمازخون بود، ولی چی میخوندن؟ حاصل چی بود؟ حاصل این که لزومی نداره ما هرچی پیغمبر گفته عمل کنیم. که شما اگر خودتو ترجیح بدی، من اینجوری تشخیص میدم، من اینطور فکر میکنم، به نظر من دین یعنی این. همه روزانه ما همه رفتارهامون از یه جهت وصف دینی داره. ما عروسی میکنیم، عروسی امروز ما چقدر اسلامیه؟ خب بگم خیلی چک تو گوشه اونا نزنیم. کس و کارمون از دنیا میرن، آداب ختم و متوفامون چقدر اسلامیه؟ ازدواجمون، همسرداریمون، فرزنداریمون، کار کردنمون چقدر اسلامیه؟ گاهی انقدر در انحراف زندگی میکنیم که اگر کسی حرف درست بزنه میگه این احمقو ببین. ما انقدر در موسیقی غرقیم، من نمیگم همه موسیقی ها حرامه، انقدر غرقیم که اگر یه وقت یکی راجع به یه چیزی حرف بزنه دیگران ملتفت نمیشن، میگه این احمقو ببین. فراوونه، بگردید پیدا میکنید. یکی از دلایلی که اشکالات مختلفه، البته یکی از دلایلی که رجوع به مرجع متخصص کمرنگه چون زندگی ما را محدود میکنه. من اون کاری که دوست دارم میخوام بکنم. ریشش کجاست؟ عرض کردیم در کمی محبته، وگرنه من اگر یکی رو خیلی دوست بدارم، اون غذایی رو که دوست دارم نهار دعوتش کنم نمیدم، غذایی که او دوست داره رو درست میکنم. یعنی همه چی بر اساس اونه، اونو دوست دارم. اونیو که محبوبمه ببرم یه روز غذا بیرون، میگم شما چی میل داری؟ نمیگم من فلافل میل داشتم، شما با سس انبه یا سس کچاپشو خودت انتخاب کن. به او میگم تو چی میخوای، ولی الان ما اون خودمون میخوایم اون میکنیم. هیئت هم اونجوری که خودمون میخوایم، اونجایی که دوست داریم، اون جوری که دوست داریم، ما اینجوری دوست داریم. لذا مسئله ما این نیست که آقا یه چیزی از تاریخ بکشیم از گور بیرون، که البته گور نی، این یه منطق زنده است که بگیم اون اونجوری بود، که البته این خیلی مهمه. ما باید بدونیم کی چه جوری بود، ما باید بدونیم حبمون واسه کی باید باشه، بغضمون واسه کی. اما این ادامه داره تو زندگی ما. میتونم به زبان شیعه باشم ولی در عمل به منطق او عمل کنم. خب از اینا فراوانه، وقت رو نگاه میکنم دیگه وقت اجازه نمیده بحث رو ادامه بدم. یه چیزی میخوام براتون بگم، اینو خیلی کم از شما شنیدید قطعا. میخواستم چند تا کتاب بیارم، دیدم چون یه کتاب در این زمینه چاپ شده کتابه رو بیارم، روش 2-3 تا مطلب بخونم به جای اینکه 3 تا کتاب بیارم. اگر کربلا یک عشق با شکوهه، شما اگر دقیق نگاه کنی، هم قبل از کربلا روحش و عده‌ای معدود داشتن، بعد از کربلا هم عده‌ای معدود اون مسیر رو میروند. همه عظمت کربلا اینه که میشه به سمتش حرکت کرد. یادتونه ابو رافع که بین پیغمبر و مار خوابید؟ حالا اینجا رو نگاه کنید. یکی از باشکوه ترین صحنه های تاریخ اینه که امیر، اینو خوندم گفتم یه شب، برای که جا بیفته عرض میکنه. کسی در محضر امام معصوم باشه، برای همه در این کشتی جا هست اختصاصی. رقابت نیست در صراط مستقیم که تعداد صندلی ها کمه، بگیم 500 تا جا تو مسجد زود نیای پر میشه و بری تو حیاط، بری تو خیابون یا بری یه جای دیگه. تو صراط مستقیم برای تک تک ما متناسب استعدادمون
اون شبی که از اون شاعر شب اول گفتم یادتونه، متناسب استعدادمون جا هست. اگر راست بگیم میخوایم همراه بشیم، برای تک تک ما در بهترین نقطه قوتمون جا هست. امیرالمومنین در احد شمشیر میزد، پیغمبر جانباز سرشکسته نشسته بود، پیغمبر رجز میخوند، امیرالمومنین شمشیر میزد. هر کی خودش رجز میخونه خودش شمشیر میزنه، ولی پیغمبر چون نفسش امیرالمومنین پیغمبر رجز میخوند، امیرالمومنین شمشیر میزد. امیرالمومنین خاطره رو تعریف کرده که اضرب بسیفی قدامه، من شمشیر محضر پیغمبر نزدیک پیغمبر میزدم. حضرت میفرمود که انت منی و انا منک، موتک موتی، مرگ تو مرگ منه، حیاتک حیاتی. اینو داشتید؟ تو ذهن کسی ممکنه باشه که خب اون که امیرالمومنینه، این جایگاه رو کسی نمیتونه پیدا کنه. یه حسن اینا دارن که اگر کسی باشون بخواد همراه بشه، همه بارو اونا ور میداره. بچه کوچیکو میذاره بابای کنارش، در کاپوتو وا میکنه، ور میره. این بچه برای اینکه شیطونی نکنه میگه اون آچار رو بیار، این آچار رو ببر، در ماشین رو میبنده. بعد مهمونا که میان میگه با هم ماشین رو درست کردیم. ما هیچی ازمون شروع نمیشه، کارا رو اونا انجام میدن، به اسم ما تموم میکنن. یه شخصیتی داریم به اسم الحوین ابن منذر، یا 30 و چند ساله است به احتمال کمتر، تو صفین، یا 19 سالشه به احتمال بیشتر. گفتن ریشش در نیامده بود. بعضی روزا امیرالمومنین به این میفرمود پرچم رو تو دست بگی برو وسط سپاه بچرخون. یه جمله از این حسین بگم شما ببینید جنسش چیه. من تا اسم هر آدمی از تاریخ اسلام میگم، قاعده توقع هم اینه که شما بگی جزء کدوم یک از اون دو طیفه. هر کی عضو یکی از اون دو طیف بود. اینو ببینید، این در اخبار التوال دینوری. حسین یک شاعر فحلم هست، نویسنده برجسته هم هست، شمشیرزن حرفه‌ای هم هست، 19 سالشه. در روز صفین احدث القوم سننی، از همه کم سنتر بود تو لشکر، ولی سخنرانی کرد. گفت انما بنی هذا الدین علی التسلیم، این دین بر اساس تسلیم محضر رب العالمین و سفیر رب العالمین بنا شده. لا تدفعوه بالقیاس، نگید من اینو خواستم من اونو خواستم. کسی این مسیر رو بره، اگر په آنگاه کیو، کسی این مسیر رو بره، اون عنایت که به او هست به او هم هست. لا تهدموه بالشبهه، دینتون رو با شبهه منهدم نکنید. انا والله لو انا لا نقبل من الامور الا ما نعرف لاصبح الحق فی الدنیا قلیلا، اگر بنابراین باشه ما کمکاری کنیم، حق به مرور از بین میره، باطل در دنیا زیاد میشه. اینجا رو ببینید. و ان لنا راعیا، ما امامی داریم، قد حمدنا ورده و صدره، خدا رو شاکریم از این امامی که داریم. و هو المأمون علی ما قال و فعل، هر کاری بکنه یا بگه رو چشم میگذاریم. ان قال لا، بگه نه قلنا لا، ان قال نعم قلنا نعم، هر چه حکمان چه تو فرمایی. 19 سالش بود. حضرت فرمود که پرچمو بگی برو وسط قوم. میدونید که هر کی پرچمو میگرفت میشد کانون خطر. همیشه پرچمدار رو میزنن. یه چیزی بگم جگرتون خنک شه زود میگم. در بدر امیرالمومنین فقط پرچمدارا رو میزد، کلا سرباز سفرا رو کار نداشت. ابو سفیان جمع کرد گفت آبرومون رفت در بدر، علی پرچمدارا رو زد، دیگه پرچم من به هیچ قبیله ای نمیدم، لژیونر میارم. 9 نفر رو استخدام کرد. طلحه ابن ابی طلحه 9 نفره، 2 تا بچه داره، نوفل ابن خویلد، اینا هر یکیشون یه لشکر اسمشون نمیکشید. وارد میشدن همه فرار میکردن. 9 نفر. دروازه‌بان هم برای تیم 3 تا میذارن، 9 تا پرچمدار نمیذارن. گفت احتیاطاً این علی گیر میده پرچمدار. 9 تا پرچمدار انتخاب کرد.
در سپاه اسلام امیرالمومنین چون تکی رو بردن فرار کردن تو احد و تو کوه رفتن، ضربه زدن دست راست امیرالمومنین شکست، پرچم از دست حضرت افتاد. هم از پیغمبر بعد دفاع میکرد که نشسته بود پیشانی شکسته بود، هم پرچم دستش بود، خیلی هم دور نمیتونست بره به خاطر پیغمبر، هم بعد دفاع میکرد. دستو شکستن تو ضربه، 60 تا ضربه شمشیر خورد، پرچم افتاد. چند تایی که مونده بودن دور پیغمبر اومدن برن پرچم آوردن، پیغمبر فرمود نه، ضعوه فی یده الشمال، بدید دست چپش، انت صاحب لوایی فی الدنیا والآخره. برای همین طبق روایتی اولین کسی که وارد بهشت میشه امیرالمومنینه. چرا؟ پیغمبر باید وارد بهشت بشه ولی صاحب لوا پیش میره دیگه، علم هیئت جلو هیئت حرکت میکنه. این روایته. چون پیغمبر باید وارد بشه اول صاحب لوا وارد میشه. اون طرف 9 نفر پرچمدار، هرچه حمله کردن امیرالمومنین اول پرچمدار رو زد. 1 2 3 نهمی که زمین افتاد در احد دیگه پرچم کفر رو کسی جرأت نکرد دست بگیره. پرچم کفر رو زمین مون جنگیدن، گفتن پرچم رو دست بگیری اونجا رو حمله میکنه. پرچم مهمه. در نهج البلاغه حضرت پرچم رو به بچه ها ندید، به قدر قدرت های آبروی سپاه پرچم بدید. صاحب لوا در کربلا قمر بنی هاشم، انت صاحب لوایی. حالا نگاه کنید، من توسل کردم به این آقا، بعد بریم سوال نوجوونه، بعد به نوجوونه امام حسن توسل کنیم. فرستادش امیرالمومنین صلوات الله علیه میدان تا خیمه معاویه تقریبا رسید. او شمشیر میزد، امیرالمومنین رجز میخون. اگر کسی اون قدری که میفهمه پای دین وایسه، قوت بازو از اوناست. لا حول ولا قوت الا بالله، قدرت از اوناست. کسی راست بگه به اون قدری که میفهمه عمل کنه. یه جوون 60 کیلویی بود حججی، کجا رفته بود تمرین کرده بود که اگه 10 تا وحشی گرفتن چهرت توش ترس نباشه؟ کی تمرین کرده؟ تمرین نمیخواد. ابا و مناعت طبع و شجاعت ارث کسانی است که شیعه امیرالمومنینه. خودش حافظ آبروی شیعیانش. این وسط میدان پرچم رو میگردون، حضرت میشمون لمن یا رایتون همرا و یخفق ظلها. پرچم دست کیه که سایش بر سر 2 سپاه افتاده؟ اذا قیل قدمها حذینون تقدما. بگن کدوم مردی میتونه پرچم هر کی بلند میکرد میشد کانون تیرها. اگر بگن کی جرأت میکنه پرچم بلند کنه، حذینون تقدما، حذین مرد اینی که اینو بلند کن، 19 سالش بود. و یدنو بها فی السیف حتی یدیرها. وقتی میره بین 2 لشکر اینو میگردونه، همام المنایا تقطر الموت و الدما. در اون گودی جنگ که گودی خطره، سرا مرگه، تقطر الموت، مرگ میباره، خون میریزه. حذین ایستاده. اینا رو حذین نمیگه ها که بگی رجز داره ادعا میکنه، اینا رو امیرالمومنین داره میگه. انشالله یه روزی باشه ما هم در محضر امام زمان در مقابلش سربازی کنیم و پیش پاش زمین بیافتیم. تراه اذا ما کان یوم عظیمة، اون جایی که از شدت جنگ همه فرارین، ابا فیه الا عزة و تکرما. او با عزت و کرامت صف دشمن رو میدره. شما نگاه کن روحیه‌ای که امیرالمومنین به این داده چیه. فهمشو یه جمله دیگه بگم. قرار نیست ما همه چیزو بریم مطالعه کنیم. خیلی وقتا ما اون چیزهایی که میدونیم عمل کنیم، اونا ما رو رشد میدن. یه نفر از شیعیان و محبان امیرالمومنین یه مشکل مالی براش پیش اومد، بدهی بالا آورد. از بیت المال قرض کرد واسه یه عده‌ای، فامیلاش، قبیلش، اونا فرار کردن. این یه مدت یه خورده از بدهی رو داد، نتونست بده، رفت پیش معاویه.
امیرالمومنین فرمود اگه میومد وقت میخواست میدادیم. حسین هم قبیلش بود، بهش نامه نوشت بابا تو آدم سایی بودی، تو کریم قوم بودی، این طرف علی ابن ابی طالبه، تو آخه شأنت عجله بری پیش معاویه. یعنی سعی کرد برش گردونه، تکریمش کرد. بعد گفتش فارقت من قد یحصر الطرف دونه، کسی ازش جدا شدی که چشم هرچه عظمتش رو نگاه کنه چشم خسته میشه، عظمت او تموم نمیشه. جهارن و عادیت نبی محمد، تو با پیغمبر داری می جنگی. این خانواده اینطوری هن. اگر کسی راست بگه پای کار وایسه، کارا رو خودشون میکنن ولی به اسم او تمام میکنه. بسه وقت گذشت، ببخشید. از 3 سالگی دیگه این یه سرباز که نیست، حسین که نیست، پسر امام حسنه. از 3 سالگی در آغوش سیدالشهدا بود. سیدالشهدا از امام حسن یه دستورم گرفته بود. امام حسن سلام الله علیه لحظات آخر عمر شریفش فرمود حسین جان کن لاولادی خلفا و والدا، برای بچه‌ام پدری کن. اصلا نیازی نبود اینو بگه، دیگه اینو گفت. اگر کسی میخواد ببینه چه جور پدری کرده، خدا مرحوم آیت الله آقا مجتبی تهرانی رو رحمت کنه، ایشون اینجوری میگفت. گفت حضرت اسماعیل علی نبینا و علیه و علیه السلام که عظیم الشأن بلند مرتبت جد رسول الله، وقتی قرار بر این شد که بیفته یه جا قربانی بشه، گفت یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء الله من الصابرین. بابا من صبر میکنم، کارتو بکن، منو به پشت بخوابون، به رو بخوابون که چشم تو چشم نشیم، کارتو بکن، من تحمل میکنم. اما ایشون عرض کرد که وقتی پرسیدن کیف تر الموت، گفت احلا من العسل. ایشون میفرمود، منم یه جمله بهش اضافه میکنم، خطا بود مال من، میفرمود این هنر تربیت سیدالشهدا به نسبت تربیت ابراهیمی، اونم عظیم الشأن آیه داره، اما اینجا احلا من العسل. پسر کریمه، جون دادن در راه یارو افتخار میدونه، شیرینه. اصلا من میتونه قاسم تو خیمه ها بمونه، بعدشو چجوری تحمل کنه؟ حالا خلاصه میکنم، زیاده روی نکنم. سن و سالش انقدری نبود لباس رزم به تنش بخوره. بعد از شهادت علی اکبر مولای ما که امام صادق میفرماد از لحظه ای که به علی اکبر خطاب میکنه امام صادق، از لحظه ای که تو شهید شدی تا لحظه ای که بابات از دنیا بره همه وجودش میسوخت. همینجور که حضرت شمشیر رو تو زمین فشار داده بود وایساده بود بعد از شهادت علی اکبر، گزارشگر دشمن میگه دیدم یه نوجوانی اومد بدون لباس نظامی ولی یه شمشیر بسته، سر شمشیر میگیره به زمین. اومد نزدیک سیدالشهدا، روز بود. ببین آقا تو شب چراغ روشن کنن دیده میشه، تو روز چراغ روشن هم کنی دیده نمیشه. روز بود دیگه، ظهر بود. میگه این نوجوان اومد پیش امام حسین مثل فلقه قمر، یعنی تیکه ماه بود. از بس امام حسن قشنگ بود، از بس امام حسن شبیه حضرت زهرا بود. میگه تیکه ماه بود، فلقه قمر. میگه تا اومد مقابل سیدالشهدا رو کرد، نگاش کرد، شروع کرد گریه کردن. آخه از اون هیبت یه دشتای لباس عربی، یه شمشیر آویزان، قد و بالایی نداشت اونقدر که. تا او رو دید همدیگر رو بغل گرفتن شروع کردن گریه کرد، هنوز چیزی نگفته. امام صادق میفرماد من بچه‌های خودم رو میبینم یاد بچه‌های سیدالشهدا میفتم گریه میکنم. یقینا تا امام حسین قاسم رو دید با اون ماه پارگی یاد برادر افتاد. بابات یه قدری کوچکتر از الانت بود، دوچار اون اسرت شد.
قاسم اومد جلو، عرض کرد بذار منم برم. فرمود امکان نداره، نمیذارم. تو یادگار حسن امی، جهاد به تو واجب نیست. اصرار کرد. همت بلند، بلده اینا. بالاخره 10 سالیه تو خونه سیدالشهداست، اگه خوابو بلده. جعل یقبل یدی، افتاد دستشو ببوسه، ازت دستشو کشید. خیلی سخت بود برای امام حسین نگفتن به قاسم، اما او بلد بود. جعل یقبل یدیه و رجلی، افتاد رو پای حضرت. بذار من برم، بمونم چی بشه؟ 1 ساعت دیگه این خیمه جای موندن نیست که. دوباره همدیگه رو بغل گرفتن. جعل یبکیان حتی غشی علیهما. اون گزارشگر دشمن میگه انقدر طول کشید فکر کردم غش کرد از گریه. اذن گرفت. خرج و دموعه تسیل علی خدی. میگه اومد سمت میدان، صورتش خیس اشک بود. دل کندن از امام حسین سخت بود برای اینا. مخصوصا که میدونن بعد از این هرچه بگذره عرصه بر امام سخت‌تر میشه، تنگتر میشه. خیس اشک بود صورتش وقتی سمت میدان رفت. خدا نیاره اون بچه‌ای که یتیمه یه مشکلی پیدا بشه بگه بابام اینجا بود، اینجوری نمیشه. پدر مادراتون رو یاد کنید تو مجالس. گفت جا بابام خالیه، شیر جمل کجایی ببینی برادرتو غریب گیر آوردن. انتون کرونی فانا ابن الحسن، پسر حسنم، سبط النبی المصطفى المؤتمن، پسر حسنم، نوه پیغمبر. زد به دریای دشمن. معلومه با بردن نام حسن کینه های جمل قلقل میکنه. او رو دوره کردن. من نمیتونم بعضی حرفا رو بزنم، نمیتونم بعضی چیزها رو بگم. همینقدر میگم که آقا وایستاده بود با چه اضطراری. برای سیدالشهدا آسونتر این بود خودش تیغ بخوره. با یه اضطراری ایستاده بود تا یه صدای خفیفی شنید. علیک من السلام یا اما. خودشو با سرعت که رسون، یه صحنه ای دید که تنها جایی که تو کربلا فرمود دیدن این لحظه برام سخته. من هیچ جایی ندیدم آقا اینجوری فرموده باشه. تا آقا خودشو با سرعت رسوند، میگه فاذا الحسین قائم علی رأس الغلام، تا رسید بالا سرش و الغلام یفحص بالرجلی، داره پا به زمین